سلام به همگی، به یه ویدیو دیگه خوش اومدین. چون از اونجا که تابستونه یه آب میوه، شربت، یه چیز خنک دلسته بگیرین و کنارتون باشه. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد. ما یکم اینا جا به جا کنیم از اونجایی که کم. خب من دیروز یه انیمه دیدم که انقدر خوشم آمد از این انیمه نتونستم صبر کنم و بخوام بیشتر بهش فکر کنم. خیلی هیجان زده بودم. یه انیمه سینماییه و همونطور که از رو تایتل معلومه اسمش شب در راهن کهکشانیه. مثل همیشه من اسپویل نمی کنم، داستان و خلاصش رو نمی خونم، اونجوری که خودم فکر می کنم ندونسته وارد فیلم بشین اونطوری شروع می کنم فیلم، یعنی توضیح میدم. چون گفته بودم من اصلا نه تریلر میبینم نه داستان میخونم، همینطوری میشینم یهو میبینم. البته باید اینو بدونین که یه نوع انیمه‌ایه که باید خیلی رو مودش باشین، چون شاید برای بعضیا خیلی کند پیش بره و آره بر رو مودش باشین فکر کنم. انیمه شب در راهن کهکشانی، عکسش اینجا میذارم. سال 1985 ساخته شده. IMDb و روتن توماتوزش و اینا هم حدود 7 اینا بود. البته روتن توماتوزش رو باید چک کنم. خب توی نت چیزی از روتن توماتوزش اینجا من نمیبینم، برای همین فعلا همون IMDbش که 7 رو بدونین فکر کنم کافیه. البته خیلی ربطی نداره، خیلی سلیقه‌ای فیلم و انیمه، ولی مال 1985 1 ساعت و 53 دقیقه است این فیلم و یه سفر رویاگونه خیلی خیلی من دوستش داشتم. امیدوارم حتما ببینین، نظراتتون رو در مورد این انیمه به من بگین. خب از اونجایی که یه انیمه نسبتا قدیمیه، صداها شاید صدا پردازی مثلا راه رفتن اینا به من یکم حس شاید مثلا بر مام بابا که دهه 50 خیلی انیمه میدیدن حس نوستالژیک دور داشته باشه و شخصیت اصلی هم یه شخصیت تیپیکالی مال اون زمانه که خیلی مسئولیت پذیر و کلن باشه، آره قوی و همه کار انجام بده طور. از یه طرف که خب شخصیت ها گربه انسان طورن و این قضیه توی چند تا انیمه دیگه هم که حالا اینجا میذارم دیده، شاید اهل انیمه باشین دیده باشین. الان که داشتم ویدیو رو ادیت میکردم متوجه شدم که اصلا اینو نگفتم که این انیمه انگار یه حالت نه ریمیک یعنی دوباره بسازنش، ولی در مورد شخصیت اصلی که جیوانچی حالا نمیدونم این فارسی چجوری میشه، جیوانی فکر کنم بشه گفت، یه دونه انیمه در مورد کلا محور زندگی اون انگار درست کردن که من هنوز ندیدم و من حدس میزنم که این دفعه اول بوده چون خیلی نسبتا قدیمیه و آره در این حال که خیلی گوگولیه یه فضای رازآلود داره. البته موسیقی متنش خیلی به این حالت رازآلود بودنش کمک میکنه و من خیلی خوشم آمد به شخصه، هم از موسیقی متن هم حالا طراحی و اینا. من یه بار بیشتر این فیلم رو ندیدم و باید بگم تا وسطش خیلی گیج شده بودم. خیلی بحث فلسفی داشت، خیلی از نمادا استفاده میکرد، استعاره زیاد داشت و یک کوچولو وسط راه من یاد شازده کوچولو افتادم. حالا ببینین شاید
شما هم همین حس داشته باشین. خوشحال میشم تو نظر رو بهم بگین. ولی بعد از اینکه یه دور کامل دیدم حس کردم باید از اول ببینم، چون خیلی از چیزا وقتی بدونی کل داستان رو متوجه میشی. یه نکته جالب دیگه در مورد این انیمه این بود که از روی یک رمان ژاپنی انیمه رو ساختن که به همین اسمه. من عکسش رو اینجا میذارم. اثری از آقای کنجی میازاواه که منم حالا سپردم ایران برام پیدا کنن این کتاب، و اگه میشه ترجمه فارسیش اگه باشه نمیدونم، امیدوارم که باشه، چون واقعا خیلی خوشم آمد از داستانش و جزو آثار کلاسیک و معروف ژاپن به حساب مثل این که میاد. البته برای کودکان نوشته شده بوده این داستان، ولی مثل شازده کوچولو به نظرم شاید یه خورده درکش برای بچه ها سخت باشه، چون من خودم بچه که بودم شازده کوچولو رو که خونده بودم دوستش داشتم، ولی نمیفهمیدم برای چی دوستش داشتم. آره. و خیلی از این مدل انیمه ها بود که وقتی که تموم میشه خیلی آدم رو به نظرم به فکر فرو میبره، باعث میشه سوال برای آدم پیش بیاد و یه سوالایی میپرسه، دیالوگا که اصلا عالی بود. و یه چیز خیلی جالب، حالا احتمالا نشون بدم توی ویدیو، این بودش که فیلم یه طوری فکر کنم من از اونجایی که کتابشو نخوندم نمیدونم، ولی انگار هر سرفصل و اسمشو قبلش میاره قبل اینکه شروع بشه. میدونین حالا امیدوارم خوب توضیح بدم. و آره دیگه، یه انیمه کلاسیک خیلی رویاگونه در عین حال که فضای بچگانه داره، خیلی موضوعات مهمه توی زندگی رو بهش میپردازه که واقعا خیلی به نظر من جالب بود. شاید از لحاظ کارگردانی برای بعضیا مثلا خسته کننده بیاد، ولی اگر روی موده یه چیزی که خیلی آرومه و همینطوری، میدونین قرار نیست همیشه انیمه ها تند و خشن و اینا باشن، اگه همچین چیزی رو روی مودش بودین حتما ببینین. به نظرم یه چیز جالب دیگه در مورد این انیمه که حالا رمانش توسط آقای کنجی میازاوا نوشته شده، یه جورایی ایشون با این رمان مشکلات و داستانایی که خودش توی زندگی داشته رو به تصویر میکشه. حالا من چون نمیخوام اسپویل کنم چیزی نمیگم، ولی اگه دوست داشتین میتونیم یه حالت، اگه شما توی نظرات از من بخواین حتما میرم در مورد این که حالا بیشتر توضیح میدم در موردش و شاید دیگه اسپویلم بکنم بر وقتی که خب آدم دیده باشه. حالا بریم که یه چند تا تیکه از این انیمه رو ببینیم. この砂はみんな水晶だ。僕飛び降りてあいつを取ってまた飛び乗ってみせようか。もうダメだ、あんなに後ろに行ってしまったから。از اونجایی که من خیلی آرتش رو دوست داشتم، یه عالم عکس گرفتم موقع دیدنش که اینجا براتون چند تاشو میذارم، همینطوری موقع حرف زدنم هم الان میذارم. من که آرتش رو واقعا دوست داشتم، امیدوارم برای شما خیلی قدیمی به نظر نیاد. ولی یه چیزی که بود، متاسفانه من نتونستم زیرنویس فارسیشو ببینم، یعنی پیدا نکردم و دیگه به همون زیرنویس انگلیسی که بود بسنده کردم و
نشستم دیدم انیمه رو. برای همین تو این ویدیو هم قسمتایی که میخوام بهتون نشون بدم زیرنویس انگلیسی داره دیگه. آره امیدوارم که شما هم ببینین انیمه رو، ازش لذت ببرین. توی کامنت ها حتما نظرتون رو در موردش بهم بگین و ممنون که تا اینجا ویدیو با هم همراه بودین. بای بای.